دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. زیپ ساکو که با هرس کشیدم، نطق لیلا دوباره باز شد. به خدا اگه برگردی. عصبی پریدم وسط حرفش. بر نمیگردم خونه خانلی. هنوز اونقدر احمق نشدم که با شکم پر از بچه‌ای کس دیگه باشم برم خونه کسی که به خونم تشنه است. میرم. اما میرم جایی که هیچ کسی ندونه کیم و چیم. لیلا که از خودش بود واسه همیشه گم بشم از صفحه روزگار زندگی خواهرش، لبخندی زد. باشه عزیزم، هر جور خودت صلاح میدونی. بیا اینا رو هم بگیر. میدونم الان دستت خالیه. به عنوان قرض پیشت باشه. دستم از خالی هم خالی تر بود. مجبورن یه چنگ پولی که گرفته بود سمتم و از دستش گرفتم و گذاشتم توی جیب مانتوم. میدونستم هیچ چیز به اندازه رفتن من برای این 3 نفر اهمیت نداره. حتی پول. ساکم و برداشتم و بدون خداحافظی و لحظه‌ای فکر کردن از اتاق بیرون زدم. اما درست لحظه آخر که داشتم چادرم رو سرم میکشیدم، حس کردم تو نگاه لیلا ذره عذاب وجدان هست. ولی دریغ از کلمه این حرف که به زبون بیاره. شایدم من به خوشخیالی خودم این عذاب وجدان رو تو چشماش دیده بودم. وقتی از پله‌های اون ایوون پایین میرفتم، هر 3 عین فاتحان قلعه شاه بالای ایوون وایساده بودن و با سینه‌های جلو داده نگام می‌کردن. و من عین لشکر تک نفره شکست خورده در حالی که شونه‌ها ماویزون بود و چادرم روی زمین کشیده میشد، از اون باغ بزرگ زدم بیرون و مطمئن بودم لیلا پشت سرم سنگ سیاهی حواله کرده تا خیالش از رفتن و برنگشتنم تخت بشه. شاید اگر اون روزا هنوز یغمای خام و بی تجربه 17-18 ساله بودم، ساک دستیمو روی شونم مینداختم و راستی میرفتم جایی که حتی خودمم ندونم کجاست. چه برسه به کوروش و بابا خان. ولی من تا اون سن اونقدر سرد و گرم روزگار چشیده بودم که به همین راحتی‌ها پشت پا نزنم به زندگی که به سختی و مکافات به دستش آورده بودم. کوروش مردی نبود که بشه با 4 کلام حرف پشت کرد بهش و برای همیشه رفت. یا شایدم من زنی نبودم که با 4 کلام حرف مغزم پر بشه و دلم خالی. هرچند توی اون لحظه جلوی اون 3 تا زن جوری رفتار کرده بودم که فکر می‌کردن قراره برم و دیگه پشت سرمو نگاه نکنم. ما دست کم 20 سال عذاب کشیده بودیم برای همچین روزی. و سزاوار نبود که یکی این لیلا یا خواهرش منصوره پا به رهنه بپره وسط زندگیمونو تا اونو از چنگمون در بیاره. گرچه لیلا معتقد بود که من خوشبختی خواهرش رو دزدیدم، ولی ته ته دل من قرص بود به کوروش. کوروشی که تنها عشق زندگیم بود و پدر طفل معصوم توی شکمم. توی کوچه پشت یک از درختای چنار که تقریباً از همه پهن‌تر و درشت‌تر بود نشستم تا کوروش و حامد برگردن. هوا کاملاً تاریک شده بود، ولی نه لیلا و منصور قصد رفتن از خونه حامد و مهسا رو داشتن، نه کوروش و حامد قصد برگشتن. مطمئن بودم لیلا و منصور با خیال خوش روی مبل 2 نفره خونه مهسا نشستن و با خنده و ذوق حرفاشون رو یکی میکنن تا بعد از برگشتن کوروش قصه جدیدی از رفتن من براش سرهم کنن. شاید قصه معشوقه نو و یا حتی پشیمونی از رو گردوندن از زندگی با سجاد. قصه هرچی که بود اما واقعی نبود. درست این قصه‌ای که برای من از کوروش و منصور گفتن و ته دلم رو هر چند کم خالی کردن. تقریبا ساعت 9 شب بود یا شاید هم بیشتر که سر و کله کوروش و حامد بالاخره پیدا شد. اونقدر توی کوچه نشسته بودم که کمرم خوش شده بود. وزیر دلم تیر میکشید. ماشین حامد که جلوی در خونه وایستاد از پشت درخت بیرون اومدم. حامد زودتر از کوروش متوجه حضورم شد. شاید چون کوروش حتی فکرشو هم نمی‌کرد من اون وقت شب با اون بس توی کوچه باشم. با دست به حامد اشاره کردم که چراغ ماشینشو خاموش کنه تا کسی متوجه برگشتنشون نشه. سریع و هل زده چراغا رو خاموش کرد و کوچه توی تاریکی مطلق فرو رفت. تا کوروش خواست با نگرانی از ماشین پیاده بشه، روی صندلی عقب پشت سرش جا خوش کردم و قبل از سلام و هر حرف اضافه‌ای از حامد خواستم دنده عقب بره و تو کوچه پشتی پارک کنه. وضعیت همونقدر عجیب و غریب بود که حامد بدون هیچ چون و چرایی کاری رو که خواسته بودم کرد. چی شده یغما؟ خوبی؟ با مهسا دعوات شده؟ صدای کوروش از شدت نگرانی دورگه شده بود و میلرزید و دیگه هیچ نشونی از دلخوری ظهر درش نبود. نه، یعنی راستشو بخوای نمیدونستم از کجا باید شروع کنم. میدونستم با زدن این حرفام زندگی مهسا هم دستخوش تغییر قرار میگیره، چون از قرار معلوم حامد از هیچی خبر نداشت. ولی من اون لحظه به جز زندگی خودم و کوروش هیچ چیزی دیگه‌ای واسم اهمیت نداشت. با نگرانی و دودلی شروع کردم به حرف زدن. از حرفای سر صبح مهسا گفتم و از قرار ملاقات با منصوره و لیلا.
و تک تک حرفای رد و بدل شده بینمون. صورت کوروش اما لحظه به لحظه تو اون تاریکی کبود و کبودتر میشد و اونقدر چشماش حرصی بود که یه آن ترسیدم از حرفایی که زدم که نکنه یهو بلایی سرش بیاد. صورت حامدم که سرخ از خجالت. به آخر حرفام که رسیدم کوروش عین بمب ترکید. اگه نرسیده بودم رفته بودی؟ آره؟ به سادگی شو دلم خندیدم. تقریباً 4 ساعته توی کوچه نشستم تا بیای. اون وقت فکر میکنی به همین راحتی میخواستم برم؟ با این حرفم انگار کمی آروم گرفت، ولی تازه یادش افتاد که میتونه از رفیقش طلبکار باشه. داداش دمت گرم با این عیالت. داشتی دستی بدبختم میکردی. حامد شرمنده سر به زیر انداخت. به خدا شرمندم کوروش جان. باید همون دیشب که اسم منصوره رو آورد میفهمیدم رفاقتش با لیلا کار دستمون میده. همون 3 روز پیش که خبر دادی میای اینجا باید میفهمیدم چرا اینقدر با لیلا تلفنی حرف میزنه. به خدا نمیدونم چه شده. تو که زنا رو میشناسی. عقلشون دست دلشونه. حتما دلش واسه منصوره سوخته. با این حرف حامد آتیش ته دلم روشن شد که نمیدونم دلیلش حرف حامد بود یا لیلا. که یهو کوروش گفت چه دل سوختنی مرد مومن. نکنه تو هم باورت شده من به این دختر دست دادم. داداش من یه عین خواجه ها زندگی نکردم که حالا اینا بخوان دختر معیوبشون رو ببندم بریشم. الله اکبر. ببین دهن منو به چه حرفایی باز میکنی حامد. حامد هول شده دستی به ریشش کشید. ببخشید داداش. اونقدر عصبیام که نمیدونم چی بگم. اصلا نمیدونم چی کار کنم. حالا میخوای باهاش چیکار کنی؟ کوروش نفسشو پر حرص بیرون داد. اگه زنم حامله نبود میرفتم جلوی در خونه باباشو آبرو واسه جفتشون نمیذاشتم. ببین یخما من با منصوره رابطه داشتم ولی 8-9 سال پیش، نه الان. اون رابطه هم چند ماه بیشتر طول نکشید. در حد قول ازدواجم نبود. یعنی اصلا نتونستم تحملش کنم. باورش داشتم. جوری که دیگه حتی نیازی به قسمم نبود. ولی انگار خودش یاد ماجرای سر ظهر افتاد و بیشتر چرخید سمتم. به جون خودت که عزیزترین آدم زندگیمی. به جون نازک اون بچه توی شکمت که اونم عزیزترین کس زندگیم شده نیومده. من دستم به هیچ کس غیر از تو نخورده یغما جان. جوری چرخیده بود سمتم و با بغض حرف میزد که دلم شروع به لرزیدن کرد. زورکی و با بغض لبخند زدم ولی چیزی نبود که به زبون بیارم و از خدا خواستم تا لااقل عین همیشه چشمام زحمت زبونمو کم کنن و نفهمیدم خواستم اجابت شد یا نه. کوروش کلافه رو ازم گرفت. نفس عمیقی کشیدم. کوروش تو رو خدا بی خیالشون شو. برو چمدوناتو بردار از اینجا بریم. اصلا از اولشم پا گذاشتم به خونه آشنا اشتباه بود. حامد شرمنده تر از قبل نگام کرد. روسیا هم یغما خانم. به خدا کوروش بیشتر از اینا دین به گردن من داره. ولی چه کنم از دست این زن؟ اما خیالتون تخت. خودم تنبیهش میکنم. خواستم بگم تنبیه مهسا چه دردی از من دوا میکنه. ولی نگفتم و جای من کوروش لب وا کرد. را بیافریم تا خودم یه درس حسابی به هر ستاشون بدم. نگران بازوشو چنگ زدم. میخوای چی کار کنی کوروش؟ تو بمون تو ماشین. میرم یه جوری نقش بازی میکنم که انگار هیچی نشده و از هیچی خبر ندارم. خیلی دلم میخواد بدونم چی پشت سرت میگن. این 2 خواهر وقتی تا الان موندن اینجا یعنی نقشه هاشون هنوز نصف نیمه مونده. باید بذارم کامل اجراشون کنن بعد به خدمتشون برسم. به حامد نگاه کردم که از سر شرمندگی حتی سرشو هم بلند نمیکرد. همچین بدم نمیومد که کوروش انتقام حال خرابم و عذابی که از دیشب کشیده بودم و از این 3 نفر بگیره. واسه همین چشم میگفتم و به پشت صندلی آروم تکیه دادم. حامد ماشین رو روشن کرد و راه افتاد سمت خونه. عین روال عادی پشت در 2 بوق زد تا خدمتکار در رو باز کنه. چند لحظه بعد هر دو با چهره‌های عادی و تقریبا سرخوش از ماشین پیاده شدن. جوری که باور نمی‌کردم این 2 مرد همونایی باشن که چند لحظه پیش جلوی من به اون حال و روز افتاده بودن. قلبم اما به تپش افتاده بود. نگران چی بودم نمیدونم، ولی اونقدر دلشوره داشتم که کم مونده بود هرچی خورده و نخوردم بالا بیارم. چشمم به در چوبی و بزرگ ورودی خونه بود. منتظر بودم تا کوروش با داد و هوار و چمدون به دست از خونه بیرون بزنه. ولی انتظارم زیاد از حد طول کشید. دلشورم هم دیگه اوج گرفته بود. اما نگران چی بودم؟ نگران قصه‌ای که قرار بود لیلا پشت سرم سرهم کنه. مگه به خودم شک داشتم؟ دلهرم بی جهت بود. ولی بود. ساعت مچیم نشون میداد 40 دقیقه از رفتن کوروش و حامد گذشته. کم کم حالم داشت جوری بد میشد که آب دهنمو به زور قورت میدادم. و اگه همون لحظه در خونه با شتاب باز نمیشد، قطعاً کل ماشینو به گند میکشیدم. با دلهره چش دوختم به حامد که بیخ یقه لیلا رو گرفته بود و داشت از خونه پرتش میکرد بیرون. تاپ یقه گردی تنش بود
که حتما در نبود من مانتوشو در آورده بود. بعدم نمی اومد از ماشین پیاده بشم و اونجوری سینه سپر کنم که چند ساعت پیش خودش در مقابل حقارتم کرده بود. لیلا از پله ها به حالت دو اومد پایین و اگه خودشو کنترل نکرده بود قطعه به یقین کل 10-12 تا پله رو سکندری میخورد تا جلوی ماشین. با اعتماد به نفس از ماشین پیاده شدم. ولی لیلا که حواسش به خواهرش بود متوجه حضور من نشد و همون لحظه حامد خواست کاری رو که با لیلا کرده بود با منصوره هم بکنه. اما مهسا پرید وسط و دستش رو گرفت. ولشون کن حامد، بذار برن. قول میدم دیگه اسمشونم نیارم. به خاطر من کوتاه بیا عزیزم. به خاطر تو. مهسا برو خدا رو شکر کن که زنمی و الا این همین بی‌بوته ها از خونه پرتت میکردم بیرون. منصوره از حواس پرتی حامد استفاده کرد و با بغلی پر از لباس از پله ها دوید پایین و اون لحظه‌ای که رسید به خواهرش تازه متوجه من شد. منی که برای اولین بار توی زندگیم از کرده خودم عجیب راضی بودم. از اینکه بیگدار به آب نزده بودم و سر به زنگاه درست‌ترین تصمیم زندگیمو گرفته بودم. موندم پای کوروش و باور نکردن حرفای لیلا. کاری بود که مطمئن بودم تا عمر دارم وقتی یادش میافتم دلم غنج میره. اونقدر که تمام عمر سر تمام خواسته هم کوتاه اومده بودم و تن داده بودم به خواسته های این و اون که این یک بار حکم غرور داشت برام. غروری که برای تمام عمرم بس بود. اون شب حامد لیلا و منصوره رو از خونش بیرون کرد. گرچه لیلا موقع رفتن تمام سعیش رو کرد تا زهرش رو به هم خالی کنه. ولی تمام تلاشش شد یه توفه پرملات که با تقلای به موقع من به جای صورتم افتاد جلوی پام. بعد از رونده شدن لیلا و خواهرش از اون خونه، گروه شمدون به دست از پله ها اومد پایین. داداش، تو رو خدا این وقت شب راهی نشو. صبر کن تا فردا خودم یه جایی رو براتون جور میکنم. گروش اما عصبی بود. معلوم بود جر و بحث شدیدی بینشون بوده که حاضر نیست حتی به خاطر شرمندگی حامدم که شده کوتاه بیاد. حامد داداش، بذار برم. یه سر این ماجرا زن توئه. به خدا بمونم رومون تو روی هم وا میشه. بذار برم، شده امشب تو مسافرخونه بمونم بهتره تا اینجا. دلم به حال حامد سوخت، ولی گریه های مهسا حتی ذره‌ای دلم رو نرم نکرد. خدا میدونه من توی این چند ساعت چی کشیده بودم و اگه حماقت به خرج داده بودم و میرفتم چی به روز زندگی میومد. اون شب زور حامد به کوروش نرسید و فقط تونست یه دونه از ماشیناشو به همون قرض بده که لااقل تو شهر غریب آواره نشیم. شهر که البته برای من غریب بود و کوروش چند سالی تهران زندگی کرده بود و تقریبا میشه گفت همه یه گوشه خیابوناشو از بر بود. نیمه شب بود و خیابونا خلوت. کوروش پشت رول ماشین حامد نشسته بود و منم کنارش. دلم خوش بوده بودن کنارش. ولی معلوم بود که کوروش حال چندان خوشی نداره و فقط به خاطر منه که چیزی نمیگه. بی خود و بی جهت تو خیابونا میچرخید و لام تا کام حرف نمیزد. اونقدر پکر رو گرفته بود که رفته رفته منم پکر شدم و بغض گلومو گرفت. این بچه‌ها تو خودم جمع شدم و دستامو توی جیب مانتون فرو کردم که ناغافل دستم ته جیب مانتون به چیزی برخورد. درش که آوردم نگاهم افتاد به یه مش پولی که لیلا بهم صدقه داده بود تا به خیال خودش از سر زندگی خواهرش بازم کنه. کاش یادم بود و جای اون آب دهنی که سمتم پرت کرده بود این یه مش پولو براش پرت می‌کردم. داشتم با حرص به اون پولا نگاه می‌کردم که بالاخره نطق کوروش باز شد. اینا چیه؟ از شنیدن صداش بعد از اون همه سکوت جا خوردم و ما تو مبهوت نگاش کردم. یغما، به چی نگاه میکنی؟ گفتم اینا چیه؟ صداش کمی حرص داشت. پول. میدونم پوله. میگم از کجا آوردی؟ اون لحظه‌ای که گفتم میخوام برم لیلا به هم داد. به امید این که برم و دیگه بر نگردم. بی حواست روی ترمز و من ترسیده خدا رو شکر کردم که اون وقت شب خیابونای تهران خلوت بود و توی اون حال روحی خراب درد سر جدیدی به درد سرامون اضافه نشد. زنی که یه هر جایی. الله اکبر. ببین دهن آدمو به چه حرفایی وا میکنه. چرا همون وقت که این سگ هار میخواست بهت حمله کنه پرتش نکردی تو صورتش؟ در حالی که هم از عصبانیتش ذوق زده بودم هم ترس داشتم لب زدم. قربونت برم. یادم نبود. هول کرده بودم. چند لحظه‌ای بی حرف نگام کرد و یهو لبخند زد. یادم نبود تو از این قماش آدما نیستی. تو یه زن اصیلی. از اون زنایی که وقتی میفهمن بهشون نارو زده شده جای جار و جنجال به پا کردن فقط خودشونو از آدم دریغ میکنن و این بزرگترین ضربه به یه مرده. نمیدونستم داره ازم تعریف میکنه یا طعنه. با اینکه لحن کلامش اصلا عصبی نبود ولی یه بغضی داشت که انگار ازم دلخور بود. خجالت زده نگاش کردم و حرفی نزدم. چند لحظه بی حرف نگام کرد.
و بعد بی هوا مشت پول از تو چنگم در آورد و از شیشه ماشین پرت کرد بیرون. دیگه نمیخوام از ماجراهای امشب هیچ حرفی بزنیم. ولی نداره یغما جان. اما من میخوام بدونم وقتی رفتی تو خونه چی شد؟ چه اتفاقی افتاد که اون همه عصبی شدی؟ یغما لطفاً این حقمه بدونم پشت سرم چه اتفاقایی افتاده کوروش. کلافه و عصبی دستی به صورتش کشید. حتی فکر کردم بهشم حالمو خراب میکنه. وقتی یادش میافتم عصبی میشم. یغما اگه رفته بودی چی؟ اگه گول حرفای این مارد و سر خورده بودی و میرفتی، من چه گلی به سرم میگرفتم. این جماعت اونقدر دو دره بازن که وقتی سراغتو ازشون گرفتم با کلی اطوار و نقش بازی کردن، گفتن یغما وقتی فهمید معشوقه سجاد شوهر کرده و بابا خان و سجادم چشم براشن و حاضرم ببخشنش، فوری ساک سفر بست و برگشت. باورت میشه یغما؟ این 3 زن به همین راحتی داشتن با زندگی من و تو بازی میکردن. با این حال که چند ساعت از اون اتفاق گذشته بود، ولی وقتی کوروش حرفش رو میزد قلبم به تپش میافتاد و دست و پام شروع میکرد به لرزیدن. حق داشت این همه عصبی باشه. اگه من حرفاشون رو باور میکردم و میرفتم، چه بلایی به سر زندگیم میومد. ماشین که به حرکت افتاد، سعی کردم بحثو عوض کنم. حالا میریم کجا؟ کوروش، من با تو توی زیر پله 6 متری هم زندگی میکنم. لازم نیست بریم هتل یا حتی مسافرخونه. مثل این که توی عوض کردن بحثم موفق بودم که لبخند شیرینی زد. لیاقت تو یه عمارت دبشه، ولی فعلا دستم خالیه. اما نگران نباش، چند روزی میریم مسافرخونه تا بتونم یه جای خوب کرایه کنم. ذهنم مشوش بود. نمیدونستم از اینجا به بعد زندگیمون قراره چجوری پیش بره. اگه خونه کرایه میکردیم قرار بود با چی پرش کنیم و زندگیمون رو شروع کنیم. توی اون لحظه فقط من بودم و کوروش و 2 چمدون لباس و یه ساک دستی. شاید خودشم به همین چیزا فکر میکرد که اینقدر اونقو گرفته بود. چند دقیقه بعد ماشین جلوی مسافرخونه قدیمی وایساد. با دقت به ساختمونش نگاه کردم. شاید 70-80 ساله بود و حسابی رنگ رو رفته. آروم دستشو آورد و دستی که روی پام گذاشته بودم و گرفت و همینطور که با انگشت شستش دستمو نوازش میکرد گفت تموم این روزا رو برات جبران میکنم یغما. قسم میخورم که جبران کنم. صداش پر از شرم بود و عذاب وجدان. لبخند به لب آورده و نگاش کردم. اینجا که خوبه. من با تو رون مرغم سر میکنم جونم. خندید و از ماشین پیاده شد. خندش چنان جونی نداشت ولی بهتر از هیچی بود. قبل از اینکه بخوام در ماشین رو باز کنم، خودش رو رسوند اون برام بازش کرد. از ماشین پیاده شدم و وقتی چمدونا و ساکو در آورد، ساک کوچیکمو از دستش گرفتم که یهو گفت تو اولین فرصت باید از شر این ساک خلاص بشم. هر بار که اینجوری میندازیش روشونت، 4 ستون بدنم به لرزه میفته. الهی بمیرم براش. معلوم بود هنوزم از رفتنم ترس داره. آخه من خواسته و ناخواسته چه بلایی به سر این مرد آورده بودم. ساک دستی رو سمتش دراز کردم و گفتم این همه فلاکت و بدبختی و بی‌آبرویی رو به جون نخریدم که سر حرفای خاله زنکی و اون 2 خواهر ول کنم برم. از الان تا آخر عمر بیخیریشتم کوروش خان. لبخند روی لبش جون دارتر شد. داری کم کم میشی همون یغمای سرتق 20 سال پیش خودم. نمیدونم اون خانلی از خدا بی خبر و پسراش چی به روزت آوردن، ولی امیدوارم کاملا برگردی به اون. خوب میفهمیدم منظورش چیه. اون روزایی که دلباخته یه کوروش بودم هیچ دخلی به یغمای مطیع و سر به زیر الان نداشتم و شاید اگر سایه پدر بالای سرم بود هیچ وقت به اجبار عمو و پدر بزرگم به عقد پسر خانعلی خان در نمی اومدم. اما حالا شده بودم زنی معصوم و مطیع که تمام عمر به ساز پیرمردی لجوج رقصیده و تنها باری که خواسته به ساز دلش برقصه صدای افتادن تشت رسواییش از روی پشت بوم گوش مردم یه شهر رو کر کرده. بیا بریم دختر، نمیخواد زیادی بهش فکر کنی. خودم و یغمای زبون دراز خوش سخن رو برمیگردونم، حتی اگه خانعلی تو 7 کفم پیچونده باشتش. اینو گفت و دستمو گرفت و یهو نگاهش رنگ غرور گرفت و آروم زمزمه کرد در ضمن عدو شد سبب خیر. اگه امشب این اتفاقات نمی افتاد من هیچ وقت باور نمی کردم تو منو واسه خودم میخوای. تو تمام این مدت همش خیال می کردم واسه خاطر این بچه است که اومدی دنبال من. اما به لطف لیلا فهمیدم تو واقعا خاطرمو میخوای. اینو گفت و چشمک شیرینی حوالم کرد
و دستم و محکم گرفت و پشت سرش کشید. تلخ خندیدم و پشت سرش پله‌های بلند و تیز مسافرخونه رو بالا رفتم. بعد از سالها زندگی تو خانواده خانلی و تو رفاه و آسایش بودن، حالا پا به مسافرخونه‌ای گذاشته بودم که از در و دیوارش بوی نامی اومد و سقف راهروش پر بود از عنکبوت و حشره‌های اسیر شده توی تارش. ولی برخلاف تصور کوروش که مدام نگران حال من و نارضایتیم بود، من با همین فضای ناخوشایند چنان خوش بودم که خودمم حال خودم رو باور نمی‌کردم. شاید رسیدم به معشوق بعد از این همه سال بانی این حالم بود. حالی که باعث سرخوشی عجیب تو اون فضای عجیب‌تر بود. کوروش یه اتاق کرایه کرد که به گفته صاحب مسافرخونه بهترین اتاقش بود. یه اتاق 12 متری که 2 تا تخت یه نفر گوشه دیواراش بود. و همین 2 تا تخت تنها اساسی بود که این اتاق اوکازیون داشت. کوروش با خجالت به فضای خالی اتاق نگاه کرد. فکر کنم باقی اتاقاش همین 2 تا تختم ندارن. خندیدم و نگاش کردم. مهم اینه که تو هستی جونم. اتاق نیمه تاریک بود ولی برق شوق توی نگاهش رو خوب تونستم ببینم. باور کن عزیزم. باور کن من این اتاقو با همین تارای عنکبوتش با کل خونه خانلی عوض نمی‌کنم. خندید با یه ذوقی که خیلی وقت بود تو صورتش ندیده بودم و من فهمیدم هر موقع خواستم سر ذوقش بیارم باید از این مدل حرفا بزنم. حرفایی که هیچ وقت تو زندگیم نزده بودم. نه مجید اهل این حرفا بود نه من. میای با هم بریم واسه شام یه چیزی بگیریم و بیایم؟ با اینکه دور شدن ازش حتی واسه یه لحظه هم واسم عذاب بود، نشستم روی تخت و رو سریمو از سرم کشیدم. به خدا خیلی خستم. میشه دراز بکشم تا بیای؟ تو نگاهش نگرانی موج میزد. شاید با خودش فکر میکرد اگه ازم دور بشه فوری ساک دستیمو میندازم رو دوشم و واسه همیشه ترکش میکنم. واسه همین لبخند ملیحی نشوندم رو لبم. کوروش جان، به خدا آسمونم به زمین بیاد من دیگه رفتنی نیستم. با خیال راحت برو. رفت ولی از اون همه زود برگشتنش فهمیدم که حالا قرار نیست از موندن من خیالش راحت باشه. یه هفته با کوروش توی همون مسافرخونه موندیم تا تونست یه خونه پیدا کنه. خونه که نه، بهتر بود بگم یه اتاق از اتاقای یه خونه که صاحبش اتاقا رو جدا جدا اجاره میداد. اما بهترین موقعیت بود برای ما که هیچ اساس خونه‌ای نداشتیم. یه آشپزخونه مشترک داشت که ما میتونستیم با خریدن یه قابلمه و 2 تا بشقاب از اجاق گاز و یخچال صاحب خونه استفاده کنیم. گرچه کوروش از این وضع راضی نبود، ولی من با اصرار زیاد به گرفتن اون اتاق راضیش کردم. روزی که رفتیم تا صاحب خونه رو ببینیم و به قول خودش قولنامه امضا کنیم، تازه یادمون افتاد صیغه‌نامه‌ای که کوروش داره و تنها سند اثبات محرمیت ماست خیلی وقتی که تاریخش سر اومده. و حالا من با شناسنامه‌ای که اسم سجاد وسطش جا خوش کرده بود مونده بودم وسط راهی که نمیدونستم به کجا ختم میشه. کوروش کلافه و سردرگم دستی توی موهای خرمایی رنگش فرو کرد. لعنت به این شانس. حالا چه غلطی بکنم؟ احساس میکردم تمام درای دنیا برون بسته شده و هیچ راهی به جایی ندارم. بوق کرده نگاش کردم که فهمید هوا زیاد از حد پسه و حال روحی من از خودش خرابتره. واسه همین خیلی زود به خودش اومد و لبخند مسخره‌ای زد. قربون اون چشمات برم. غصه نخور. یه راهی پیدا میکنی. چه راهی کوروش؟ جز این که پاشیم بریم جلوی در خونه خانلی و ازش بخوایم پسرش بیاد عقدمونو باطل کنه، چه راهی هست؟ دیدم که با این حرفش رگ شقیقش نبض زد و رنگ رخش کبود شد. این آخرین راهه، ولی تنها راه نیست یغما. فعلا نیاز به یه صیغه‌نامه داریم تا بتونیم خونه کرایه کنیم. خب از کجا؟ کدوم آدم عاقلی میازنه یکی دیگر رو به عقد تو در بیاره؟ به محض اینکه این حرف از دهنم در اومد فهمیدم چه گندی زدم. کوروش شناس گرمه هاشو در هم کشید که عرق سرد روی تنم نشست و با خجالت لب زدم. منظورم توی شناسنامه بود، نه عقد موقت که تو منظورت بود. اما گندی که زده بودم با این حرفا ماسمالی بشو نبود. کاش دیگه این حرفو نزنی یغما. تو نمیدونی من چه عذابی میکشم وقتی یادم میفته اسمت هنوز تو شناسنامه اون پسر است. شرمنده سر به زیر انداختم و سکوت کردم. اون لحظه هیچ حرفی جز همین سکوتم کارساز نبود. حالا نمیخواد اینجوری بغض کنی. ببین منو. آروم سر بلند کردم و زل زدم تو چشمای مهربونش. حامد یه عمو داره که دفتر داره. فکر کنم بشه از طریق اون یه کاری کرد. وای نه، بازم حامد. خندید. از همون خنده های قشنگش. نگران نباش عزیزم. این بار از خودش تنهایی کمک میگیرم. تو هم بمون مسافر خونه تا من برم و برگردم.
و اون اولین بار بود که توی اون یه هفته کوروش منو تنها توی مسافرخونه ول می‌کرد و میرفت یه کاری. البته اگه خرید شام شب اولو نادیده می‌گرفتیم. کوروش هر باری که برای کار مهمی مجبور می‌شد از اتاق بره بیرون و چند ساعتی تنهام بذاره، عین بچه‌ها دستمو می‌گرفت و با خودش می‌برد. از دانشگاه تهران و دفتر رئیس رؤسا گرفته تا بنگاه معاملات املاک دنبال خونه. میدونستم که هنوزم ترس از دست دادنمو داره. واسه همینم به ساز دلش میرقصیدم تا زمانی که بتونه باور کنه من واسه همیشه اومدم که کنارش بمونم. اون روز بعد از چند ساعت تنها موندن توی مسافرخونه و انتظار کشیدن، بالاخره کوروش با لب خندون و جعبه شیرینی به دست سر و کلش پیدا شد. عین بچه‌ها ذوق زده دویدم سمتش و تو فاصله یه قدمیش وایسادم. جون من خوش خبری؟ چرا بی خود و بی جهت جون خودتو قسم میخوری؟ معلومه که خوش خبرم یغما خانم. از عموی حامد وقت گرفتم واسه فردا صبح. یه عقد موقت 6 ماهه به خونه برامون تا کارمون راه بیفته. یهو خورد تو ذوقم. چرا 6 ماه؟ چون باید قبل از دنیا اومدن این فسقلی عقد دائم بکنیم. ترسیده و نگران نگاش کردم. یعنی چی؟ چرا آخه؟ چون این خوشگل خانم شناسنامه میخواد و با این عقدنامه موقت زپرتی بهمون نمیدن. در ضمن نکنه دلت میخواد تا آخر عمر همینجوری آریه‌ای شوهرت باشم. تیکه آخر کلامشو نشنیده گرفتم و درد دلمو به زبون آوردم. چرا زپرتی؟ مگه قراره الکی عقد موقت کنی؟ نه قربونت برم، ولی همچین بی مشکلم نیست. یعنی اگه طرف آشنا نبود و قصه زندگی ما دوتا رو کامل نمیشنید، عمرن قبول نمی‌کرد عقدمون کنه. الانم چون حاج آقا، عموی حامدو میگم. معتقد عقد تو اون یارو از اولم باطل بوده و تو چون باردار بودی هنوزم تو عده عقد با منی، قبول کرد که عقد موقت رو جاری کنه. حسابی تو ذوقم خورده بود. دلم میخواست یه شب تمام مشکلات زندگیمون حل بشه و بتونم بعد از 1000 سال قصه خوردن بالاخره سر راحت روی بالش بذارم. ولی انگار شدنی نبود. کوروش که دید حالم گرفته شده، جعبه شیرینی رو باز کرد و یه دونه جلوی دهنم گرفت. بغض نکن دیگه عروس خوشگلم. ما کجای زندگیمون بی مشکل بوده که این یکی باشه. اما بهت قول میدم. قول مردونه که تا دنیا آمدن بچه همه ی مشکلاتمون رو حل کنم. اول از همه هم باید خونه بگیرم. بعدش برم سر کار و وقتی سهم الارثمو گرفتم باهاش یه وکیل میگیرم که بتونه اسم سجاد رو از تو شناسنامه در بیاره. میفهمیدم موقع آوردن اسم سجاد چه عذابی میکشه. و خب عذابی که من میکشیدمم کم از عذاب کوروش نداشت. اون شب آخرین شبی بود که با کوروش توی اون مسافرخونه موندیم و فردا صبح چمدونامون رو جمع کردیم و اتاقو تحویل دادیم. و راهی دفترخونه شدیم تا عموی حامد عقدمون کنه. و تنها چیزی که خوشی این عقد رو به کاممون زهر میکرد واژه موقت وصله شده به وصلتمون بود. تا می اومدم خوشحال بشم از اینکه دوباره زن کوروش شدم، یهو یادم میافتاد که من حالا قانونا زن سجادم و اگه بخواد میتونه جفت با بپره وسط خوشیام. بعد از اینکه عقدمون کرد، رفتیم واسه کرایه کردن اتاقی که چند روزی بود مد نظر داشتیم. یه خونه قدیمی با 8 اتاق بزرگ و کوچیک که تک تکشون دست خانواده‌های متفاوت بود. جز 2 تا که کوچیک‌ترینش واسه پیرزن صاحب خونه و بزرگترینش در انتظار ما بود. این میشد اولین خونه مشترک من و کوروش که قرار بود با هم توش روزها و شبها رو سر کنیم. درسته که نسبت به خونه سنجانش حقیرانه بود، اونم واسه استاد دانشگاهی که 10-15 سال سابقه کار داشت و همینطور واسه پرستاری این من. ولی بازم به نظرم شیرین بود. با چنان ذوقی به در و دیوارش نگاه می‌کردم که انگار وارد کاخ نیاورون شده بودم. پیرزن کنار در وایساد و در حالی که برگ عقد موقت رو زیر و رو می‌کرد، لبا که چین خوردش رو تکون داد. مطبخ مشترکه. باید سر نوبت استفاده کنی. همینطور مسترا و حمام. از ساعت 10 شب به بعدم در خونه بسته است. خوش ندارم هی رفت و آمد باشه. کوروش اخماش در هم بود و اگه من پیش دستی نمی‌کردم، قطعاً پرش پر پیرزن گیر می‌کرد. چشماش خانم، حتماً. قسمت نشده برم زیارت کعبه. پس همین اسمت خانم صدام کن. چشم، حتماً. به روی چشم. اینم پیش من میمونه تا مبادا کرایه هاتون عقب بیفته. منظورش عقدنامه‌مون بود. تنها سندی که محرمیت من و کوروش رو ثابت میکرد. ولی چاره‌ای نداشتیم. چون حتی نمیتونستیم شناسنامه‌هامون رو بهش نشون بدیم. به ناچار قبول کردیم و پیرزن بالاخره قبول کرد که تنهامون بذاره و بره. وقتی که تو اون اتاق 12 متری من موندم و کوروش، بالاخره سر دلش باز شد. ای خدا، ببین به چه روزی افتادیم.
واسه این لونه مرغ 1000 جور حرف همون زد. نگو اینجوری کوروش جان. همه که از کاخ شروع نمی‌کنن. والا اول زندگی 90% جوانای مملکت ما همین شکلیه. اصلا به نظرم اگه از صفر بسازی شیرینه. خودت هم داری میگی یخما. جوون. نه منی که در آستانه 40 سالگی از عرش به فرش افتادم. تو رو هم با خودم انداختم. آخه تو این سن و سال از صفر شروع کردن ظلمه به خدا. رفتم کنارش وایسادم و دستم و دور بازوش حلقه کردم و سرمو به بازوش تکیه دادم. کوروش جان، عزیزم، من و تو میتونستیم تو عرش کبریایی خودمون بمونیم و کیف کنیم. من همون پرستار درجه 1 بیمارستانمون باشم و تو استاد درجه 1 دانشگاه زنجان، ولی همدیگر رو نداشته باشیم. اونجوری خوب بود؟ نبود دیگه. ما این زندگی رو خواستیم، الانم نباید غر بزنیم. این همون چیزیه که من و تو به خاطرش به چندین سال زندگی و تلاشمون پشت پا زدیم. هر چقدر بلد نبودم عاشقانه حرف بزنم، در عوض خوب از پس این قبیل حرفا برمی اومدم. حرفایی که حرف دلم بود و کوروش همیشه بهترین گوش بود برای شنیدنش. هر وقت از این قبیل حرفا می زدم، اونقدر با ذوق و شوق نگاه می کرد که انگار من تنها زن روی کره زمین بودم و اون از میون هزاران مرد منتخب شده بود واسه شنیدن حرفای من. بازوشو از چنگم در آورد و دورم حلقه کرد و منو به خودش فشرد و گفت هر وقت اینجوری حرف میزنی بیشتر از قبل باور میکنم که ارزش 20 سال صبر کردن رو داشتی. شاید کوروش به این باور رسیده بود، ولی من حتی تا آخر عمرم به این باور نمیرسیدم که لیاقت این همه سال صبر کردن کوروش رو داشتم. اتاقی که اسمت خانم به ما کرایه داده بود یه اتاق 12 متری پرنور بود که در بزرگش به ایوون باز میشد و در کوچیکش به اتاق یکی از همسایه‌ها که اسمت خانم از قبل قفل بزرگی بهش زده بود. کف اتاق فرش کهنه‌ای پهن بود و کنج دیوارش 3 دست رخت خواب قدیمی. کوروش با یه حالت چندشی به رخت خوابا نگاه کرد. خدا میدونه چند هزار نفر قبل از ما روی اینا خوابیدن. آخه چطور امشب بخوابیم روی اینا یخما؟ خندیدم. قصه نداره که دواش ملحف است. ولی در عوض یه روزی یاد این روزا میافتیم و هر دو با هم میخندیم. کلافه و عصبی سر تکون داد و چمدونا رو گذاشت گوشه ی اتاق. پس پاشو بریم خرید. لااقل یه کاسه بشقاب داشته باشیم، یه چیزی کوفت کنیم. از کلافگیش خندم میگرفت. از این که مجبور بود توی این وضع زندگی کنه حسابی عصبی بود، ولی من به شدت آرامش داشتم. تنها مانتومو پوشیدم و رو سری سیاهمو سرم کردم. آخه دیشب ننه سغرا به خوابم اومده بود و ازم خواسته بود موقع عقد رخت اعضا تنم نباشه و من همون پیراهنی که با خودش خریده بودم و تنم کردم و 4 قد سفید گلدار خودشو هم روی موهام انداختم و دست آخر چادر سیاهمو پوشیدم و حالا وقتش بود دوباره به اعضای ننه سغرا برگردم. وقتی 4 قد سفید ننه رو از سرم باز کردم و 4 قد سیاه سرم کردم، صدای کوروش با بغض سنگینی تو گوشم پیچید. 4 قد ننه خیلی بهت می اومد. ازت ممنونم که امروز سرت کردیش تا جای خالیش رو کمتر حس کنم. گرچه پوشیدن اون 4 قد واسه دل کوروش نبود، بلکه واسه آروم گرفتن دل خودم بود. ولی لبخند کمجونی زدم و گفتم خواستم موقع عقد یه یادگاری ازش کنارمون باشه که لااقل دلمون یکم آروم بگیره. با بغض لبخند زد و واسه این که نم چشماشو نبینم پشت کرد به هم و از اتاق رفت. مرگ ننه سغرا تنها اتفاقی بود که هیچ وقت نمیتونستم خودم و واسه افتادنش ببخشم. اون روز با کوروش رفتیم بازار و هر چیزی که حس کردیم برای شروع یه زندگی لازمه خریدیم. البته اون وسط خیلی از انتخابای کوروش به دست من کنار گذاشته میشد تا پول کمتری خرج این خرت و پرتای غیر ضروری بشه. تنها جایی اما که زورم بهش نرسید وقتی بود که با قیز و اخم یه پتوی 2 نفره و 2 تا متکا و 1 تشک 2 نفره خرید. میدونستم چه حس بدی به اون اتاق داره و با این خرید کردناش سعی داره کمی از حال هوای بدش کم کنه. واسه همین کوتاه اومدم. دمدمای غروب بود که خریدامون تموم شد و کوروش همه چیزو باره ماشین حامد کرد تا اساسمونو به خونه اسمت خانم ببریم. همه چیز در ظاهر شبیه اساس کشی بود، ولی هیچ کسی از بطن ماجرا خبر نداشت و نمیدونست تک تک این اسباب اساسیه از شکم بازار تهران در اومده، نه خونه قبلی ما. ماشین که جلوی در خونه اسمت خانم وایساد، سوق زده رو هوا پیاده شدم و با اشتیاق سر زدم به خالی شدن اساسیه هرچند کم زندگی جدیدم. فقیرانه بود ولی پر از شوق، پر از عشق. چادر شبی که با ذوق و شوق رخت خوابمون رو توش پیچیده بودم. 2 تا کارتونی که پیاله پیش دستیامون رو توش گذاشته بودم و
سبدی که خوراکیامون توش چیده شده بود شدن تمام اساس زندگی ما. اسمت خانم کنار دالون در وایساده بود و با دقت به اساسمون نگاه میکرد. زن درشت اندام و ریزبینی بود. از نگاه تند و تیزش هراس داشتم. حس میکردم هر آن ممکنه بفهمه جای اسم کوروش تو شناسنامه‌ام اسم کسی دیگه‌ای جا خوش کرده. ولی هر بار به خودم دلقرصی میدادم که آروم باش یغما. اون زن که جادوگر و کفی نیست که سرگذشت تو رو بخونه و بفهمه چیا بهت گذشته. وقتی وسایل تو اتاق با سلیقه و شوق چیدم، کوروش کمی آروم گرفت. با خوشحالی نگاهی به دور و بر اتاق انداختم و زور زدم تو چشمای کوروش. ببین چه قشنگ شد. این ور میشه اتاق خوابمون، این ورم میشه سالن. اون گوشه هم میشه آشپزخونه. البته فقط اینجا میتونم بساط غذا رو آماده کنم و بعدش ببرم بیرون بپزم. اینو گفتم و بدون توجه به نگاه کوروش از پنجره به حیاتی نگاه کردم که تقریبا جلوی در مطبخش 6 تا زن جور و جور صف کشیده بودن. کوروش رد نگاهمو گرفت و سر زد به صف جلوی مطبخ و با حرص گفت البته نوبت امشبمون فکر کنم به سحر برسه. سعی کردم خودمو نبازم و چقدر سخت بود نباختن خودی که حس می‌کردم خیلی وقت باختمش. خب اصلا امشب حاضری می‌خوریم. نون و پنیر و خیار و گوجه. خوبه؟ خنده عصبی و تصنعی نشست روی لبش. جز اطاعت کردن چاره‌ای هم دارم، ولی اینجوری نمیشه. باید یه فکر درست درمون کنم. باید فردا یه زنگ بزنم اهواز ببینم خونه ننه سغرا فروش رفته یا نه. اون پولو که بگیرم میتونم یه خونه خوب کرایه کنم. دلم نمیومد بهش بگم کرایه کردن خونه خوب کار سختی نیست، ولی خریدن اساسی که حالا به صورت مشترکی در اختیارمون بود اصلا کار راحتی نبود. یخچال و اجاق گاز و فرش و 1000 تا وسیله دیگه که اگه از اینجا میرفتیم باید کل دار و ندارمون رو همین اول راه خرج میکردیم واسه گرفتنشون. اولین شام زندگی مشترکمون توی اولین خونمون شد نون و پنیر و خیار گوجه به همراه اخم و تخمای کوروش و غرغراش که به چشمم بیش از اندازه شبیه به غرغرای عزیز بود. و وقتی به خودش گفتم یهو اخماشو باز کرد و شروع کرد به خندیدن. حالا حتما میگی بعد از 20 سال گیر عجب بد اخلاقی افتادم و از خنده های با نمکش خندم گرفت. آخه من که میدونم اخلاق تو اینجوری نیست، اما حالا چون تحت فشاری یکم تلخ شدی پس نگران نباش که از این فکر رو کنم. یهو لبخند از رو لبش کنار رفت. خیلی سختمه یغما، خیلی سختمه وقتی میبینم با این وضع آوردمت اینجا و تو اونقدر خانومی که حتی با اینا هم میسازی. شاید اگه یغمای 20 سال پیش بودم با هیچ کدوم از اینا نمیساختم. با مطبخ کوچولوی کنج اتاق و سبد خوراکیایی که یه گوشش فامیلی کوروشو نوشته بودم تا جوری تو یخچال مشترک توی حیاط بذارم که با وسایل بقیه مستاجر و قاطی نشه. با اون میخ طویله درازی که از دیوار اتاق زده بود بیرون و حکم چوب رختی رو داشت. با سر و صدای همسایه‌ای که از در مشترک بین اتاقامون تا نیمه های شب می اومد و خواب از چشمامون گرفته بود. من اگر یغمای 20 سال پیش بودم اینقدر تحمل نداشتم، ولی این یغما قد 20 سال حسرت به دلش کشیده بود تا به اینجا برسه. واسه همینم به این اتاق 12 متری فقیرانه اما در کنار مردی که یه عاشقش بود بی نهایت رضایت داشت. فردای اون روز کوروش با خیال راحت منو گذاشت و واسه انجام کارای اداری استخدامش توی دانشگاه از خونه بیرون زد. از اونجایی که سابقه کاری خوبی داشت مطمئن بودم به زودی کارش جور میشه و به راحتی مشغول کار میشه. با رفتنش و تنها شدنم توی اون اتاق هم نشینم شد فکر و خیال و غم و غصه. فکر هانیه که حتی یه لحظه هم از سرم بیرون نمیرفت. کاش میشد بفهمم دخترکم بدون من چه روزایی رو میگذرونه. تو همین فکر و خیالات بودم که تقه محکمی به در اتاق خورد و پشتبندش صدای ناآشنایی تو گوشم پیچید. خانم جان نمیای بیرون؟ دست با چوب کمی خجالت زده از روی زمین بلند شدم و در رو باز کردم. زنی بود تقریبا هم سن و سال خودم ولی کمی شکسته تر، با صورتی ساده و لباسای ساده تر که چادر رنگیشو دور کمرش بسته بود. سلام، امری دارین؟ از لحن خشک و رسمیم کمی جا خورد و سری خودشو جمع جور کرد. نه، یعنی راستش همسایه ها میخواستن باهات آشنا بشن. نمیای بیرون؟ آشنا بشن؟ واسه چی؟ نمیدونم از اون همه گیج بودنم لجش گرفت یا از اون لحن خشکم که کمی اخم کرد. اینجا رسمه هر مستاجر نوعی که میاد همه میرن بهش خوش آمد میگن. خیر سرمون داریم توی خونه زندگی میکنیم پس بهتره همو بشناسیم. همه مدلی شو دیده بودم الا این مدلی. آروم گفتم
چشم، الان میام. اینو گفتم و در رو به روش بستم. مطمئن بودم بعد از رفتنش از جلوی در اتاق بساط غیبتشون پشت سر همسایه جدید به راه میشه. دستپاچه بودم. نمیدونستم باید چی کار کنم. میترسیدم از حضور توی جمعشون و گند زدم به رازهای مگویی که کوروش موقع رفتن 1000 بار تأکید کرده بود به نگفتنشون. ولی چاره چی بود؟ تا کی میتونستم خودمو کنج پس تو قایم کنم؟ بچه نبودم که از هم صحبتی با بزرگترا فراری باشم و این رفتارم مجاب کردنی باشه. هولکی دستی به سر و روم کشیدم و روسری سیاهم و زیر گلوم گره زدم و از اتاق زدم بیرون. گوشه‌ای از حیاط ولوله‌ای به پا بود که به محض بسته شدن در اتاق سکوت جاش رو گرفت. قلم از اون همه نگاه خیره و کنجکاو تون تون تو سینم میکوبید. زورکی لبخند زدم و راه افتادم سمتشون. نزدیک شدم، یکی از روی زمین بلند شدن و با هم دست دادن و هر کسی خودشو معرفی کرد. از همه رنج سنی توشون بود و 2 تاشون فقط هم سن و سال خودم بودن. میونه جیغ و داد بچه‌هایی که وسط حیاط بازی می‌کردن، به زور میتونستم صدای زنای همسایه رو بشنوم و اسمشون رو به خاطر بسپرم. دست آخر نوبت خودم بود. با خجالت خندیدم. من یغمام. بیشتر از این چیزی به فکرم نرسید که بگم. یعنی نمیدونستم چه جوری باید بگم. اونا هر کدوم سن و اسم و تعداد بچه‌هاشون رو گفته بودن و من چی باید میگفتم؟ تو افکارم غوطه بر بودم که صدای یکی از زنای همسایه بلند شد. چند سال ازدواج کردی؟ بچه‌هات کجان؟ به وضوح هول شدم. چی باید میگفتم؟ قطعاً که نمیبایست اسمی از حمیدرضا و هانیه میبردم. واسه همین به ناچار لب زدم. 5 سال ازدواج کردیم. یه بچه هم تو راه داریم. دوباره ولوله به پا شد. با ذوق و سر و صدای زیاد به شکمم نگاه میکردن که هیچ برآمدگی خاصی نداشت. دختر، چرا اینقدر دیر شوهر کردی؟ والا از بر و روام که هیچی کم نداری. عین قرص قمر میمونی. نکنه شوهر دومته؟ انگار یه گلدون شیشه‌ای از روی تاقچه دلم قل خورد و افتاد زمین و 1000 تا تیکه شد. دست باچه به دور و برم نگاه کردم تا شاید کسی به دادم برسه. ولی هیچ کسی نبود. فکر کنم زن دوم باشی. آره، و الا که عقد دائمت میکرد. صدای اسمت خانم بود که روی صندلی اونور حیاط نشسته بود و با چشمای تیزبینش زور زده بود بهم. آب دهنمو با ترس خورد دادم و تا خواستم حرفی بزنم صدای یکی دیگه از زنای همسایه بلند شد. پس خونه خراب کنی. آی. گفتم یه جای کار این 2 تا میلنگه ها. هی شما گفتید نه. بدبین شدی. بیچاره اون زنی که توی خراب. داشت هرچی از دهنش در می اومد بارم میکرد که کوروش از راه رسید. تمام تنم از اضطراب یخ بسته بود. میترسیدم صداشون رو شنیده باشه و اون اخمایی در همش نشون میداد که ترسم کاملا بجاست. با ورودش همهمه‌ای به پا شد. یکی چارقدش رو جلو میکشید، اون یکی چادر از دور کمرش باز میکرد و رو سرش مینداخت. یکی بی خود و بی جهت سر بچهش داد میزد و هولش میداد تو خونه. باقی زنها هم همون جور که نشسته بودن و سبزی آشپاک میکردن، زیر لب ناسزا بارمون میکردن. به چشم اونا من یه زن خونه خراب کن بودم و کوروش مردی شلتونبون و در پی هوس. چرا اینجا وایسادی؟ بیا بریم تو خونه. این حرفو کوروش به من زد با یه لحن خیلی تند و اخمالود که تا اون روز هیچ وقت ازش ندیده بودم. ترسیده پشت سرش راه افتادم و تازه اون لحظه بود که متوجه گاز پیکنیکی کوچیک توی دستش شدم. وارد اتاق که شدیم با هرس رو به هم کوبید و گاز رو روی زمین گذاشت. چرا از این اتاق بیرون رفتی و با این خاله زنکا دهن به دهن شدی؟ چرا یغما؟ بخ کرده نگاش کردم. مجبور شدم. خودشون اومدن دنبالم. چه میدونستم اینجوری میشه؟ حیف که فعلا گوشتمون زیر دندون این زنیک است. ترسیده دست روی دهنش گذاشتم و با چشم به در قفل شده ی وسط 2 تا اتاق اشاره کردم. متوجه حرفم که شد، سرش رو عقب کشید و پوف پرهرسی کرد. دارم دیوونه میشم یغما. دیوونه؟ چرا؟ حالا مگه چی شده؟ بذار فکر کنن من خونه خراب کنم. بهتر از اینه که واقعیت رو بدونن. کلافه نگام کرد. امروز زنگ زدم اهواز. اینو که گفت تازه متوجه دلیل حال خرابش شدم. مطمئن بودم گره کوره این زندگی به این راحتی‌ها وا نمیشه. خب هیچکس جواب نداد. 1000 بار زنگ زدم ولی دریغ. ناچارن زنگ زدم خونه عموم. میگفت خونه ننه صغرا همون روزای اول فروش رفته. به اینجا یه حرفش که رسید بغضشو قورت داد و با دست صورتشو مخفی کرد. کوروش داری نگرانم میکنی یا؟ بگو چی شده؟ دستشو از روی صورتش برداشت و لبخند مصنوعی به لبش آورد. نگران نباش. امروز خبر دادن دانشگاه قبولم کرده. توی سمت خوب تو قسمت اداری. پس چرا اینقدر پکری عزیزم؟ باید حالا خدا رو شکر کنیم و خوشحال باشیم. یغما نمیخواد تو قصه یه چیزی رو بخوری.
به خدا من خودم همه اینا رو حل میکنم. ببین چی برات گرفتم. یه گاز پیکنیکی کوچولو که بتونی جدا از بقیه غذا بپزی. نگاهی سرسری به گاز پیکنیکی انداختم و کلافه دوباره چشم دوختم به خودش که داشت تمام تلاششو میکرد که غمشو قایم کنه. کوروش جان، اما چی گفت؟ چند لحظه مات و مبهوت نگام کرد. بعد که خیالش تخت شد که نمیتونه از دستم قصر در بره، آروم پلک زد. گفت پسرا تقسیم الارث کردن. گفتم پس سهم من چی؟ گفت مسیب گفته هر چی بوده پای بدهیش کم شده رفته، دیگه چیزی نمونده. با این حرف کوروش یهو خودمو باختم. آخه تمام امیدمون به همون پولی بود که قرار بود از فروش خونه ننه صغرا قسمتمون بشه و حالا میدونستم این قوم ظالم نمیذارن یه پاپاسی از مال پدریم به ما برسه. حوصله شکایت و شکایت کشی هم ندارم. من خودم یه سرم 1000 سودا. اگه مشکل شناسنامه تو نبود شاید میرفتم پی حقم. ولی الان کارای واجب تری دارم. شکر خدا کارم هم که جور شده، دیگه دستم جلوی خلق الله دراز نیست. برم به جهنم. اصلا از امروز فکر میکنیم من از ازل تا حالا هیچ کسی رو جز تو این بچه نداشتم. تمام فک و فامیل من ننه صغرام بود که رفت. جیگرم داشت از غمش آتیش میگرفت و هیچ کاری ازم بر نمی اومد جز یه دلداری ساده. حتی نمیتونستم کمک خرجش باشم و برم تو بیمارستان تهران وایسم کار کنم، چون تمام مدارک تحصیلیم گروی بیمارستان قبلی بود که توش کار میکردم. پس چاره جز تحمل این روزا نداشتیم و من باید روحیه هرچند ضعیفم و حفظ میکردم. فدای سرت قربونت برم. اصلا چه بهتر که هیچی برامون نفرستادن. رو پای خودمون وای میستیم و از صفر شروع میکنیم. اینجوری بهتره. هیچ منتی هم دیگه رو سرمون نیست. با چشمای غم گرفته نگام کرد و چیزی نگفت. چند لحظه بعد واسه عوض کردن فضا رفتم سمت گاز پیکنیکی و روشنش کردم. خدا خیرت بده که خریدیش. دست درد نکنه. نمیدونی چه استرابی داشتم واسه ایستادن تو صف اجاق گاز اون مطبخ. علل خصوص با رفتار امروزشون که دیگه هیچی. لعنت به باعث صبانیش. سعی کن از فردا که میرم دانشگاه دیگه تنهایی تو حیاط آفتابی نشی. ما نهایتاً 1 ماه دیگه تو این خونه میمونیم. بعدش که خونه کرایه میکنیم و میریم. ولی برخلاف قول کوروش، سکونت ما توی اون خونه از 1 ماه به 5 ماه رسید. 5 ماه از سخت‌ترین روزهای عمرم رو توی اون خونه گذروندم. بارداری و اوضاع احوال روحی داغون یه طرف، زخم زبون همسایه‌ها و نیش و کنایه‌هاشون طرف دیگه. دیگه کار به استخونم رسیده بود. جوری که در نبود کوروش دائم یه گوشه کز می‌کردم و به حال خودم و تک تک بچه‌هام اشک می‌ریختم. به حال هانیه‌ای که نمیدونستم در نبودنم چه بلایی به سرش اومده و مهمترین چالش زندگیش یعنی کنکور رو چجوری پشت سر گذاشته. به حال این طفل معصوم توی شکمم که روز به روز بزرگتر میشد و تمام در و همسایه به چشم یه بچه ناپاک نگاش میکردن. حتی به حال حمید رضایی که مطمئن بودم حالا دیگه کاملا از من متنفره. حال روحیم اونقدر خراب بود که دیگه حتی توانی برای انگیزه و آرامش دادن به کوروشم نداشتم و تنها هنرم مخفی کردن گریه هام ازش بود. خوب یادمه اوایل پاییز بود و سال تحصیلی جدید شروع شده بود و کوروش ساعت بیشتری از روز تو دانشگاه بود و به واسطه یه پول بیشتری که در می آورد حال روحیشم کمی بهتر بود. سر ظهر بود و حیاط بعد از یه بلوای حسابی سر پختن نهار و صف اجاق گاز بالاخره خلوت شده بود و همه توی اتاقاشون سر سفره نهارشون نشسته بودن. بالاخره دلو به دریا زدم و از توی غار تنهاییم در اومدم تا یه دوشی بگیرم و بعدش کمی توی آفتاب بشینم. صدق سری اهالی این خونه کل تابستون از آفتاب داغش محروم مونده بودم، چون همیشه تک و تنها توی خونه بودم تا کی بشه و کوروش سرش خلوت بشه و بیا دنبالم و با هم بریم توی شهر گشتی بزنیم. هنوزم تهران واسم غریبه بود. هنوزم عین روز اول حس غربت داشتم به این شهر و مردمش و این حسم روز به روز بیشتر تو وجودم ریشه می‌دوون. با عجله رفتم سمت حمام اون سر حیاط و دوش سرسری گرفتم و لباس تمیز تنم کردم. یه پیراهن بلند بادمجونی رنگ با روسری سرخابی که هر دو سلیقه کوروش بود. تقریباً 3 ماهی میشد که هر دومون از عزای ننه صغرا در اومده بودیم و رخت نو تن کرده بودیم. حالا دیگه صورتم تمیز و اصلاح شده بود و ابروهامو باب سلیقه کوروش نازک کرده بودم. گرچه این از عزا در اومدن چندان هم به مزاق اهالی خونه خوش نیومده بود و بیشتر از قبل نیش و کنایه بارم میکردن، ولی هر بار نگاه پر از ذوق کوروش میارزید به هر کدوم از اون نگاه‌ها و طعنه‌های زهردار و رفتارهایی که انگار با یه جزامی طرف بودن. حولم روی بندرختی مخصوص خودمون جلوی در اتاق پهن کردم و درست همونجا لب ایوون نشستم تا کمی آفتاب بگیرم. نسیم خنکی می اومد و آفتابش داغ بود، ولی نه به داغی آفتاب تابستون. اما خب همینم غنیمت بود. پاهای برم کردم و روی ایوون دراز کردم و
گره روسری سرخابیمو کمی شل کردم تا موهای خیسم کمی هوا بخوره و سرمو به ستون ایوون تکیه دادم. چشمامو رو هم بستم و سعی کردم آینده ای رو تصور کنم که با دیدن حتی رویاشم حال دلم زیر و رو میشد. آینده ای در کنار کوروش و 3 بچه‌هام. زیاد از حد محال بود، ولی دل من تنها با همین فکر و خیالات بود که کاملا خوش میشد. خوبه والا، شوهر اون زن بدبختو از راه به در کردی بس نبود، حالا اومدی تو این خراب شده عین مار افعی چنبره زدی دور زندگی ما تا بدبخت و خونه خرابمون کنی. ترسیده هینی گفتم و از جا پریدم. اونقدر صداش نزدیک بود و بلند که به وحشت افتاده بودم. یکی از زنای همسایه بود که شاید 4-5 سالی از خودم بزرگتر بود و من حتی نمیدونستم شوهرش کدوم یکی از اون کورکچلایی که شب به شب میاد خونه و بوی گندشون از 100 فرسخی مشام منو آزار میده. ولی این زن وحشت از دست دادن همین مردو داشت. همین مردی که به گرد خاک پای کوروش منم نمیرسید، که من حتی یه نظر کامل بهش نگاه ننداخته بودم تا بفهمم اصلا ارزش این همه هرس خوردن رو داره یا نه. توی این مدت کم حرف و حدیث نشیده بودم از این جماعت، ولی اون بار انگار فرق داشت و من دیگه کار به استخونم رسیده بود. درست تو فاصله یه وجبی ازش وایسادم و عین خودش سینه سپر کردم. شما این همه اعتماد به نفس و از کجا قرض گرفتین خانم؟ خدا وکیلی خیال میکنید یکی عین من اون شوهر بوگندوی تو رو آدم حساب میکنه؟ یه نگاه به شوهر من بنداز. به نظر تو سلیقه من شوهر تو رو برمیداره؟ اونقدر توی این 5 ماه سکوت کرده بودم که این بار از جواب تند و تیز و بی‌پرده‌ام حسابی جا خورده بودن. شوکه و گیج نگاهی به دور و برش انداخت تا بقیه همسایه‌ها به کمکش بیان، ولی هیچ کسی جلو نیومد. نمیدونم این جلو نیومدنشون از ترس یغمایی بود که بالاخره صبرش سر اومده بود یا شوهرایی که از هیچی خبر نداشتن. واه واه واه، چه زبونی هم داره زنی که تو یه شوهر دزد. اگه آدم بودی که شکمت به حروم بالا نمی اومد و شوهر مردمو مجبور نمی کرد که عقد موقتت کنه. من موندم چرا کس و کار نداری بیان جمعت کنن؟ احساس می کردم رگای مغزم در حال انفجارن. داشتم دیوونه می شدم و اگه اون شکم برآمده دست و پامو نبسته بود قطعاً هجوم می بردم سمتش و گیسای حناییشو می گرفتم و اونقدر دور حیاط تابش می دادم تا کنده بشه. خواستم دوباره دهن باز کنم و حرفی بزنم که اسمت پرید وسط تا به خیال خودش با درمیونی کنه. چته عذرا، چرا بی خودی جنجال به پا میکنی؟ این بدبخت که سرش به زندگی خودشه. حالا هرچی هست و هر کاری کرده به خودش ربط داره. دخلش به زندگی شما چیه؟ خواستم بگم آخه زنک ناحسابی، تو خودت یه تن گند زدی به زندگی من و آرامشم و سلب کردی. وگرنه این جماعت از کجا میدونستن که من عقد موقتم و عقد دائم نیستم؟ ولی زبون به دهن گرفتم و چیزی نگفتم، چون توی اون لحظه اسمت تنها کسی بود که سعی داشت از من جانبداری کنه و من به شدت بهش نیاز داشتم. با این حرفش دوباره همه برپا شد و بالاخره نطق باقی زنای همسایه باز شد. یکی میگفت چرا همچین آدمایی رو راه دادی تو این خونه، ما آرامش نداریم. اون یکی میگفت دلم نمیخواد فردا روز بچه‌م با بچه ناپاک اینا همبازی بشه. یکی دیگه میترسید خوراک توی یخچالش با مال حروم ما یکی بشه و سفرش نجس. هاج و واج نگاشون میکردم و بند وجودم از حرفاشون آتیش میگرفت. شاید 1-2 ساعتی طول کشید تا بالاخره اسمت تونست آرومشون کنه و هر کدومو توی آلونک خودشون جا بده. کلافه و خسته و عصبی نشستم لب ایوون. اون روزی که شوهرت اومد اینجا گفت 1 ماه میمونید، ولی الان شده 5 ماه. به نظرم بهتره تا بچه دنیا نیومده برید. میبینی که باقی همسایه‌ها ناراضی‌ان و خب حقم دارن. نبین جلوشون ازت طرفداری کردم، ولی خودمم خوب میدونم که حق با اوناست، نه با تو. رفتن از اون خونه تو اون لحظه تنها خواسته من بود و شاید اگه کوروش همون لحظه به دادم نمیرسید تا عصبم نمی آوردم و همونجا کنج همون اتاق دق می‌کردم از غصه. چی شده اسمت خانم؟ چه خبر اینجا؟ عزیز دلم، چرا رنگت پریده؟ با شنیدن طنین خوش صداش انگار یکی از درای رحمت خدا برون وا شد. بغضم یهو سرباز کرد و شروع کردم به گریه کردن. کوروش ترسیده و نگران چش دوخت به صورت عصبی اسمت که با انزجار نگام میکرد. باز چی بهش گفتین؟ چتونه شماها؟ چه مرگتون آخه؟ چی از جون زن آبستن من میخواید؟ خونه کرایه دادی؟ باشه، کرایه‌ش هم سر موقع میگیری. دیگه دردت چیه؟ این اولین باری بود که کوروش با این لحن با اسمت حرف میزد و اون که همینجوریش هم عصبی بود با شنیدن این حرفای کوروش عصبی تر شد. چشمم روشن، چه دم در آوردید؟ بد کردم جا نداشتید بهتون جا و مکان دادم. این عوض دست درد نکنه است. مگه فی سبیل الله بهمون جا دادی؟
والا تا دیدی عقدنامه دائمی نداریم 2 برابر بقیه ازمون کرایه خواستی. حالا منت چی رو سرمون میذاری زن؟ اصلا امروز زودتر اومدم که خبر بدم ما داریم میریم. بگرد پی یه مستاجر جدید. ببینم کدوم خری پیدا میشه واسه یه لونه مرغ انقدر بهت پول بده. اینو با حرص گفت و زیر بغل منو آروم گرفت و بردم سمت اتاق. همچنان داشتم گریه می‌کردم و اشکم هیچ جوره بند نمی‌اومد. چرا دوباره رفتی بیرون عزیزم؟ مگه نگفتم وقتی نیستم همینجا بمون؟ لحنش هنوز کمی عصبی و حرص‌دار بود. رفتم همون. دلمم گرفته بود. گفتم تا اینا دارن نهار می‌خورن یکم آفتاب بگیرم. تا بیشتر از این تو این دخمه نپوسم. نفسشو پر حرص بیرون داد و سری تکون داد. گن زد به روزمون زنی که. تازه اومدم بهت خبر خوش بدم و بگم یه وام خوب گرفتم که میتونیم باهاش یه خونه خوب رهن کنیم. اومدم ببرمت خونه ببینیم. ولی این خاله زنکا زدن تو برجکمون. با اینکه حالش خوش نبود ولی از شنیدن خبرش خوشحال شدم و اشکامو که هنوزم تمومی نداشت با پشت دست پاک کردم. بگو به جون یخما راست میگم. از ذوقم خندش گرفت. به جون خودم راست میگم. حتی وقتی که راستشو هم میگفت حاضر نبود قسم جون منو بخوره. پس چرا معطلی عزیزم؟ پاشو بریم دنبال خونه دیگه. یعنی این خانم خوشگل ما نهار نخورده میخواد ما رو ببره بیرون؟ خجالت زده به قابلمه خالی نگاه کردم. معذرت میخوام چون نمیدونستم نهار میای هیچی نپختم. اینجوری از خودت و این طفل معصوم مراقبت میکنی؟ من نباشم تو نون خالی میخوری؟ نه به خدا امروز حالم سر جاش نبود. گفتم یه دوش بگیرم بهتر بشم که بعدش هم اینجوری شد. بهش نگفتم هر روز وقتی نیستی حالم همینه چون نمیخواستم حال خوششو بیشتر از این خراب کنم. خیلی خوب پس پاشو بپوش بریم بیرون غذا بخوریم. بس هر چقدر مراعات منو این جیب وامونده رو کردی. امروز یه کباب دبش مهمونت میکنم بعدش هم میریم پی خونه. بهترین خونه این شهر رو برات میگیرم عروس خوشگلم. دیگه یادم رفت و همین چند دقیقه پیش چه اراجیفی بارم شده بود. اصلا دیگه هیچی اهمیت نداشت الا کوروش و زندگی که قرار بود بعد از عمری قصه خوردن بالاخره روی خوش بهمون نشون بده. مانتوی کرم رنگ اوپل داری که همین ماه پیش به اصرار کوروش گرفته بودم تن کردم با روسری قوار بزرگ قهوه‌ای و شلوار کرپ قهوه‌ای. خیلی وقت بود که چادر رو به خواست خودم و تشویق کوروش زمین گذاشته بودم چون تمام اون 20 سال زندگی به اجبار اون چادر رو سر کرده بودم و هیچ وقت اون پوشش باب میل خودم نبود. کیف دستی بزرگ قهوه‌ایمو برداشتم و با ذوق نگاش کردم. پاشو دیگه عزیزم. یغما هیچ میدونی چقدر خنده به این صورت ماهت میاد. کاش دیگه هیچ وقت گریه نکنی. دوست ندارم اون چشمای خوشگل تو تر ببینم. اینو گفت و با آرامش پیشونیمو بوسید. تمام رابطه ما تو این مدت ختم میشد به یه بوسه عاشقانه یا آغوش گرم، اونم بدون هیچ رابطه‌ای. میفهمیدم چقدر خودداری میکنه، ولی به خاطر من و اون بچه توی شکمم تحمل میکنه و هر بار که روش میآوردم میخندید و میگفت ای بابا من 20 سال این خواجه ها زندگی کردم، این 9 ماه هم روش. و من هر بار بعد از شنیدن این 20 سال مثل تمام بارهای قبل عذاب وجدان سراسر وجودمو میگرفت و تا مدتها فکر و خیالم درگیر میشد. اون روز با کوروش رفتیم کبابی عمو هوشنگ و چند سیخ کباب کوبیده خوردیم. از حقم نگذریم بعد از چند ماه اون کباب و نون تازه اونقدر به دهنم خوش اومد که تمام خستگی و عذاب کشیدنای اون روز و اون مدتو با خودش شست و برد. بعد از نهار سوار ماشین حامد شدیم و راه افتادیم سمت بالا شهر. نمیخوای ماشین حامدو بهش پس بدی کوروش؟ نه، خودش گفته فعلا نیازی بهش ندارم. بذار زایمان کنی بعدن از خجالتش در میام. فعلا ما بیشتر از اون به این ماشین نیاز داریم. اون از اینا زیاد داره. ای کاش هیچ وقت اون بیوک قرمزمو نفروخته بودم. اشتباه کردم. یادم افتاد به حرفایی که ننی صغرا بهم زده بود. به حال خرابی که کوروش بعد از شنیدن این که من زن سجاد شده بودم بهش دست داده بود و دست از زندگی شسته بود. همون زمانی که خونه زنجانش رو به صابخونه پس داده بود. همون زمانی که چوب حراج به تمام اسباب و وسایل خونش زده بود و حتی ماشینش رو فروخته بود. و خودش رو یه ساک دستی برگشته بودن اهواز. بعدم که تمام اون پولاش خرج و مخارج بیمارستانشون شده بود. به علاوه علنگوهای ننه. سعی کردم به گذشته فکر نکنم و پرسیدم میگم کوروش عجیبه که دیگه هیچ خبری از مهسا و اون 2 رفیقش نشد. زیر چشمی با یه حالت شیطونی نگام کرد. چیه؟ دلتنگشونی؟ چشقوره‌ای نثارش کردم. اونم چه تحفه هایی؟ بلند بلند شروع کرد به خندیدن. از گوشه و کنار شنیدم دختره داره شوهر میکنه. واسه همینم دست از سر ما برداشتن. ظاهرا یه خواستگار سمج داشته که بالاخره رضا دادن بهش جواب مثبت بدن. از کجا شنیدی اون وقت؟ ریز خندید. از حامد.
نفس راحتی کشیدم و توی صندلی ماشین فرو رفتم. خدا رو شکر. دومین مشکل زندگیمونم داره حل میشه. پیش به سوی صدتای بعدی. با سکوت کوروش فهمیدم که اونم قدر من به شناسنامه و بچه‌ها و آینده فکر میکنه. به چاله چوله هایی که هرچی پیش میرفتیم پر نمیشد. اون روز 5 تا خونه دیدیم و دل من پیش همون اولی گیر کرد. یه خونه حیات‌دار نقلی توی منطقه خوب تهران. باورم نمیشد بالاخره قرار بود مثل آدم زندگی کنیم. کوروش وقتی ذوق منو دید، همون روز واسه خونه قولنامه نوشت و کلیدشو تحویل گرفت. عین بچه‌ها کف دستام رو به هم کوبیدم و گفتم یعنی فردا اساس کشی داریم و من بالاخره از اون جهنم خلاص میشم. با عذاب وجدان نگام کرد. دور سرت بگردم. ببخشید که این مدت انقدر اذیت شدی. ولی باید بریم دنبال اساس خونه. یکم خرت و پرت کم داریم. کوروش نمیدونست که من اونقدر توی اون خونه تحت فشار بودم که حاضر بودم رخت خوابم رو کف لخت خونه جدید پهن کنم، ولی دیگه اونجا نمونم. واسه همینم گفتم خب چیز زیادی نمیخواین که. همین اول کاری یه فرش میخواد که اونم میشه از سمساری گرفت. نمیشه؟ چپ چپ نگام کرد. این دفعه دیگه نمیذارم مثل دفعه قبل بشه. یادت سر خونه اسمت خانم جوفهاتو کردی توی کفش تا همیلون مرغو بگیریم؟ خوب شد حالا 5 ماه از عمر نازنینت کنار اون خاله زنکو گذشت. این بار دیگه فقط حرف خودمه. بهترین فرش و اساس خونه رو میخرم. اصلا 5 ماه صبر کردم واسه همین که بتونم بهترین خونه و بهترین اسبابو برات تهیه کنم. حق داشت. حسابی هم حق داشت. خوب یادمه که چقدر سر گرفتن خونه اسمت ناراضی بود و من اصرار کردم برای گرفتنش. چون دیگه مجبور نبودیم اساس خونه بخریم و تموم این مدت خودمو لعنت کرده بودم واسه این انتخاب. باشه. پس لااقل بیا همین امشب بریم واسه خرید. به خدا من سخت پسند نیستم. شاید به خاطر بارداری و شرایط روحیم بود که اونقدر کم طاقت شده بودم و دلم هیچ نمیخواست دوباره برگردم به اون خونه. کوروش که حال زار و نگاه مظلوممو دید، ناچارن کوتاه اومد و قبول کرد که شبونه خریدای لازمو بکنیم. کل خریدمون شد یه فرش 12 متری و یه کاناپه و یه اجاق گاز و البته یه یخچال قسطی. دل تو دلم نبود برای رفتن از خونه اسمت و چیدن اون خونه‌ای که با 1000 ذوق انتخابش کرده بودم. آخر شب نزدیکای ساعت 12 بود که برگشتیم خونه. اسمت خانم عین نگهبان جیره بگیر کنج حیاط نشسته بود و تا کلیدمون تو قفل در حیاط چرخید خیز برداشت سمتمون. مگه نگفته بودم تو این خونه رفت و آمد بعد از ساعت 10 نداریم؟ اینجا مگه خونه یه فساده؟ از این حرفش عرق شرم نشست روی تیره کمرم و پشت سر کوروش قایم شدم. کوروش با عصبانیت داد زد بکش کنار زن ناحسابی. این دم آخری اوقات ما رو تلخ نکن. حرف دهن تو هم بفهم. اینو کوروش گفت و با آرنج پسش زد و دستمو گرفت و کشون سمت اتاق. ایشالا کی رفع زحمت میکنید؟ فردا از شر تک تکتون خلاص میشم. فقط یادت باشه با خر طرف نیستی. حالی می که این بامبولا رو راه انداختی تا اون 15 روز کرایه باقی مونده از راه رو برنگردونی که میگم به جهنم. صدقه سر زن و بچم. اینو گفت و در اتاق و تقی کوبید به هم. زنی که یک کفتار. کوروش خوب فهمیده بود که این رفتار دم آخر اسمت خانم واسه خاطر اون پولی بود که پیشا پیش گرفته بود و خیال میکرد حالا که قرار خونه رو خالی کنیم باید پسش بده. اون شبو با فکر به خونه جدید و آینده قشنگمون سحر کردم. صبح وقتی چشم باز کردم که کوروش تمام وسایل رو جمع کرده بود و توی کارتوناشون گذاشته بود. البته که توی خواب من سر و صداها رو میشنیدم. ولی خب اون مدت اونقدر خوابم سنگین شده بود و بی‌حوصله بودم که حتی حال نداشتم لای پلکمو باز کنم. سوق زده به اتاق خالی نگاه کردم. یعنی راستی داریم میریم از اینجا؟ بله عزیزم. میریم واسه شروع یه زندگی جدید و بی دردسر. دلم روشن بود. چون به خودم و کوروش اعتماد داشتم. اما دروغ چرا؟ پس ذهنم یه دلشوره عجیبی داشتم. واسه 1000 جور مصیبتی که هنوز پیش رو داشتیم. اما بهش توجهی نکردم. سوق زده پا شدم و رخت خوابمو تا زدم و کوروش تمامشونو توی چادر شب پیچید. دیگه اتاق خالی شده بود. بگیرین لقمه رو بخور تا من برم وسایلو بار ماشین کنم. لقمه نون پنیری که برام پیچیده بود و گرفتم و با ولع گاز زدم. کوروش هم این من اشتیاق داشت و با شور و شوق زیاد کار میکرد. تک تک وسایل رو روی دوشش مینداخت و از حیاط میگذشت تا بار ماشینش کنه. دم صبح بود و تمام اهالی خونه بودن و من سنگینی نگاهشونو از پشت پنجره‌های اتاقاشون حس میکردم. قطعاً که از رفتن ما خوشحال بودن و کل سحری تو دلشون قنداب میشد. ولی عمرن که خوشحالیشون به پای من میرسید. خوشحال بودم جوری که سر از پا نمیشناختم و دلم میخواست بال در بیارم و تا خونه جدید پرواز کنم. بار زدن وسایل ناچیزمون فقط یه ربع طول کشید
و بعد از اونم به اصرار کوروش بدون خداحافظی با اسمت از اتاق زدم بیرون و سوار ماشین شدم تا کوروش آخرین کارا رو انجام بده و بیاد. اما اومدنش کمی زیاد از حد طول کشید. نگران بودم که مبادا با هم درگیر شده باشن و همین که خواستم از ماشین پیاده بشم، کوروش از دالون تاریک خونه زد بیرون. صورتش بشاش بود و شاد. بهش نمیخورد با کسی درگیر شده باشه. ولی اسمتی از پشت سرش نمایان میشد، حسابی عصبی بود. اونقدر خوشحال و پر انرژی بودم که دیگه برام اهمیتی نداشت دلیل اخم اسمت چیه. حتی دلم نمیخواست از کوروش بپرسم که چی بینشون گذشته. برای من فقط رفتن از اون خونه و نزدیک شدن به یه زندگی عادی مهم بود. دلم میخواست هر چه زودتر عین همسن و سالام به زندگی عادی خودم برسم و نفس راحتی بکشم. ولی غافل از چرخ گردون که قرار نبود هیچ وقت واسه من عادی بچرخه، چون ما این آدمای عادی رفتار نکرده بودیم. از نسل من زیاد بودن دخترای دلباخته‌ای که برخلاف خواسته دلی خودشون به عقد کس دیگه‌ای در اومده بودن و سالیان سال به پای همون عقد ناخواسته مونده بودن و زندگی عادی خودشونو تا پایان عمر ادامه داده بودن. ولی من یه عمر سودای عشق تو سرم بود. سودای زندگی کنار مردی که با هر بار دیدن دوبارش قلبم به تپش میافتاد و خب این عاشقی کردنم تاوان داشت و من باید قبول میکردم که ممکنه زندگی من هیچ وقت به حال عادی زندگی دیگران نرسه. گرچه کنار کوروش بودم و به عشق زندگیم رسیده بودم، ولی این رسیدن تاوان داشت. تاوانش هم از دست دادن بچه‌هایی بود که به خونه دل خوردن بزرگشون کرده بودم. خونه جدید شد نقطه عطفی تو زندگی من و کوروش. با چیدن خونه به آرامش نسبی رسیدیم و تا چند روزی زندگیمون آرامش پیدا کرد. ولی این آرامش فقط چند روز دوام آورد. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.